اینجا درباره اینجا موزه سیدخواجه اورنخواجه‌ایف. ها انا همین خانه درآمد خانه حولی مکت حولی سیدخواجه اورنخواجه‌ایف سال 1951 انا همینجا ساختمانش سر کردم. این چنگور بالا از همون سال است؟ نه ها البته 1957 به اتمام رساندن. در طول 6 سال طریق حشر که یک تا ترکتا کشنه ایجبه یکون تکنیک استفاده برده گوشانه همین به طریق حشر دستی در طول 6 سال. استاغای ما 4 تا استاغایی که بودن که سن سالشون 70 تا 80 بودن. همینها با شاگردانشون دست برده نقش نگار کندکاری گچکاری همینجایه. انا اینجا تالار پیش از انقلاب اکتبر سال 1916 1918 شوروی نبود؟ نه پیش از رولوسیون این اینو همش دوره های همون سالهای 1916 1918 تالار دوران جنگ بزرگ وطنی و سالهای کلخوزچیان سهم کلخوزچیان در غرب جنگ بزرگ وطنی 2 میلیون روبلی زمان شوری سفربر کردن امین کلخوز دوری جنگنده همینجا روان میکردن. ها البته هم خوراکا پوشاکا با پخته همینه سفربر میکردن. ها البته اینها حاضر ماندگارشان گشت آمدگارشان ها در جنگ بسیارشان هلاک شدن گشت آمده با همین خدمت که دیگه میخواه به من میها. اینجا چی بود؟ اینجا تالاره که سرشوی ساختمان قصر ارباب یعنی قصر در حکمت جلو داشت و ساختم. حاضر همین تکی در برای دیگر همه جای شهر دیده میشه. من ببینید قصر کجا احساس چقدر جا بلندی همه بلندی. اینجا یک آدمی ارباب نمایان آدمی دانشمند همین تپه و زندگی که اون بسر بودن همین تپه نام ارباب گرفتگی بس. اینا ببینید که وقتی که سیدخواجه اورنخواجه‌ایف دستشاننده پروژه لیکن جو در کار بود برای همین اداره کلخاز ساختن. اون کس همینجا گذر میکنه نظرشون همین تپه میافته میگن که همین تپه ارباب همین قصر سانه سرشویشه سنگ اوله همون وقت رئیسی شورای KPSSR انمین باباجان غفوروف گذاشته. دادم بزرگ جوسه بودن 170 کیلو وزن داشتن. قدشان 180 ریمنتشان 160 رومولشان 2 متر 60 رزمیر پای افزالشان 45. میکنه که یک چیزی ساختن یک چیزی مانده. ماشین قیمت می